کاری رو انجام بده که از همه مهمتره. با یک چشمانداز رهبری کن، با یه برنامه مدیریت کن و زمان تو اولویت بندی کن. نوشته راب و استیو شالنبرگ. کاری رو انجام بده که از همه مهمتره یه راهنماست برای مدیریت کارآمدتر زمان. این کتاب به شما کمک میکنه که عملکردتون رو افزایش بدید و روی چیزهایی که مهمتره متمرکز بمونید. کتاب مجموعه کاملی از ترفندها رو ارائه میده. ترفندهایی مثل داشتن یک چشمانداز شخصی، تعیین اهداف سالانه و داشتن یک فهرست از اولویت‌های هفتگی. رفقای نازنینم سلام. آریا پورمنش هستم و با یه خلاصه کتاب صوتی دیگه از آکادمی ذهن زیبا در خدمتتون هستم. این کتاب برای چه کسانی مفیده؟ مدیران و کارفرماهایی که میخوان رهبر بهتری باشن، کارمندان و متخصصانی که میخوان بازدهیشون رو افزایش بدن، کسانی که دنبال یه فرایند قدم به قدم برای مدیریت زمان هستن. استیو شالنبرگ بنیانگذار و رئیس شرکت آموزشی بهترین رهبری جهانی شماست. اون به ایجاد مرکز رهبری استیفن آر کمک کرده. راب شالنبرگ مدیرعامل شرکت بهترین رهبری جهانی شماست. اون قبل از اینکه مربی رهبری بشه، خلبان هواپیماهای F-16 نیروی هوایی بود و در سرویس مخفی خدمت میکرد. اما این کتاب برای من چی داره؟ یاد میگیری چطور کارها رو اولویت بندی کنی که از هر روزت به نحو احسن استفاده کنی. تا حالا شده شبها تا دیر وقت کار کنی که بتونی چیزهایی رو برای موعد مقرر آماده کنی؟ آیا همیشه از فرصت کارهایی که باید انجام بدی عقب میافتی؟ حس میکنی کارهای زیادی برای انجام دادن داری و زمان کافی برای رسیدگی به همشون رو نداری؟ اگه جوابت مثبته، بدون که تنها نیستی. در حقیقت چیزی هست که اکثر مدیران برای مدیریتش تلاش میکنن و اونم مدیریت زمان خودشونه. تعجبی نداره که خیلی ها در نهایت از چیزی که از همه مهمتره غافل میمونن. خوشبختانه چیزی هست که به شما کمک میکنه از هر روزتون چه در محل کار و چه توی خونه نهایت استفاده رو ببرین. این فوتکوزه‌گری اولویت بندیه. شما تو بخشایی از این کتاب که بهشون یه نگاه مختصر میندازیم یاد میگیرید چطور یک رویکرد کم استرس برای مهمترین اولویت‌های زندگیتون ایجاد کنید و چرا باید برای هر نقشی که در زندگی دارید یک چشمانداز مشخص کنید و یا چطور با استفاده از ابزار برنامه ریزی هفتگی به اهداف سالانتون برسید. با اولویت بندی کردن چیزهایی که از همه مهمترند، زمان خودتان را به نحو مؤثری مدیریت کنید. با هم یه خاطره از یکی از نویسنده ها که خلبان سابق نیروی هوایی آمریکا بود رو بشنویم. یک روز اون در یه مأموریت آموزشی عادی بود و همه چیز خوب به نظر می رسید. اون هواپیما رو با یه چرخش 180 درجه چرخوند و بعدش یه هشدار از یکی از سیستم‌های داخل کابین توجهش رو جلب کرد. همونطور که پایین رو نگاه می‌کرد که با دکمه‌ها و کلیدهای مختلف کار کنه، ناگهان یه جت دیگه از مسیر پروازی اون رد شد. هر دو هواپیما با سرعتی بیش از 1600 کیلومتر در ساعت در آسمان در حال حرکت بودند. اونا با هم برخورد کردن و در فاصله‌ای کمتر از 30 متر همدیگر رو گم کردن. بعداً به هنگام بررسی اتفاق هر دو خلبان یک دلیل رو برای بی‌توجهیشون به جت دیگه بیان کردن. اونا تحت تأثیر فعالیت داخل کابین بودن. این داستان یه مثاله برای چیزی که به عنوان اشباع کار شناخته میشه. اشباع کار زمانی اتفاق میفته که به قدری اتفاقات مختلف برای خلبان همزمان پیش میاد که خلبان برای پردازش همه چیزهایی که در محیط در حال رخ دادنه دچار مشکل میشه.
این موضوع میتونه به غفلت خطرناک منجر بشه و مشکلیه که هم میتونه در حریم هوایی رخ بده و هم در محل کار. و اما پیام کلیدی این قسمت: با اولویت بندی چیزهایی که از همه مهمترند، زمان خودتان را به نحو مؤثرتری مدیریت کنید. احتمالاً شما یک خلبان جنگنده نیستید، اما این احتمال وجود داره که شما هم در طول زندگی روزمرتون اشباع کار رو تجربه کنید. به یاد بیارید که اشباع کار زمانی رخ میده که اتفاقات زیادی در حال رخ دادن هستن و زمان کمی برای پرداختن به همه اوناست. 68% مدیرانی که در نظرسنجی نویسندگان شرکت کردند گفتند مهمترین چالش اونها تمرکز بر روی چیزیه که از همه مهمتره. 80% هم روند مشخصی برای اولویت بندی زمانشون نداشتند. پاسخ نویسنده این بود: ایجاد یک فرایند ساده برای مدیریت مؤثرتر زمان. این کار کم و بیش بر اساس نحوه عملکرد نیروی هواییه. خلبان‌ها آموزش می‌بینن که روی حیاتی ترین سیگنال‌ها که به عنوان ابزار اولیه شناخته میشن تمرکز کنن. برای مثال ممکنه سیگنال‌ها سرعت هوایی یا ارتفاع رو نشون بدن. وقتی خلبان توی یه جت نشسته، اگر میخواد زنده بمونه باید اینا رو اولویت بندی کنه. شما میتونید با یادگیری اولویت بندی بر اشباع کارها غلبه کنید. روش کاری رو انجام بده که از همه مهمتره مبنی بر ایجاد 3 عادته. 1. چشمانداز شخصی داشته باشید. برای زندگی شغلی و شخصیتون اهداف سالانه تعیین کنید. برای هفته آینده از قبل برنامه ریزی کنید. اما درست همونطور که نویسنده برای ارزیابی پروازش نیاز داشت جواب پس بده، شما باید قبل از شروع اولویت بندی یه قدم به عقب برگردید. با ارزیابی خودت و رویکردی که در حال حاضر در برابر اولویت‌هایت داری شروع کن. امی یکی از مدیران امریکن اسپرس بود و سال به سال ارتقای شغلی می گرفت. در نهایت هم مدیر ارشد اونجا شد. اما در ماه‌های اول کار در موقعیت جدیدش متوجه شد که احساس میکنه غرق در ناامیدی و اضطرابه. اون مطمئناً به دستاوردهای شغلی خودش افتخار میکرد، اما رابطش با شوهرش و دخترش داشت خراب میشد. وقتی امی در یک کنفرانس حرف اصلی نویسندگان کاری رو انجام بده که از همه مهمتره رو گوش داد، متوجه شد که انگیزه به تنهایی کافی نیست. در پایان سخنرانی یه حقیقت ساده رو فهمید. داشتن انگیزه برای افزایش عملکرد و بازدهی عالیه، اما اون الان باید یه قدم به عقب برگرده و اولویت‌هاشو از اول تنظیم کنه. اما پیام کلیدی این قسمت: با ارزیابی خودت و رویکردی که در حال حاضر در برابر اولویت‌هایت داری شروع کن. قبل از اینکه بتونید رویکردتون رو به اولویت‌هاتون تبدیل کنید، باید درک خوبی از موقعیت فعلیتون داشته باشید. یه رویکرد اینه که فعالیت‌های روزانه‌تون رو توی ماتریس کاری رو انجام بده که از همه مهمتره طبقه بندی کنید. این کار فعالیت‌های روزانه شما رو به 4 دسته تقسیم میکنه. یکی به فعالیت‌هایی برمیگرده که هم پر استرس هستند، هم اولویت بالایی دارند. دیگری به فعالیت‌هایی برمیگرده که استرس پایین و اولویت بالا دارند. 2 دسته باقی مونده هم نشون دهنده فعالیت‌هایی هستند که کمترین اهمیت رو دارن. چیزهایی که فوری‌اند ولی مهم نیستن و دسته آخر فعالیت‌هایی هستند که نه فوری‌اند نه مهم. برای مثال اگه چند روز قبل از یه سفر کاری مهم برای ترتیب دادن رزرو پروازها و محل اقامت منتظر بمونید، این کار میشه فعالیت دسته اول. کسایی که تمام زندگی خودشونو صرف انجام کارهای دسته اول میکنن ممکنه از هجوم آدرنالین استقبال کنن، اما معمولاً همیشه مشغول حل فوری مشکلات هستن که این خودش به فرسودگی شغلی منجر میشه. حالا تصور کن که پروازو چند هفته زودتر رزرو کردید که این میشه فعالیت دسته دوم، استرس کم و همچنان اولویت بالا.
اگه از قبل برنامه ریزی کنید به بدنتون استرس کمتری وارد میشه که همین خودش به افزایش بهره‌وری منجر میشه. در نهایت هم 2 دسته دیگه میتونن نمایانگر هر چیزی باشن، از جلسات غیر ضروری گرفته تا کارهای به عقب انداخته شده. حالا از خودت بپرس چقدر وقت و صرف هر دسته کنم. طبق گفته نویسنده تنها 1/4 از فعالیت‌های روزانه‌تون باید به دسته کارهایی که استرس و اولویت بالا دارن تعلق داشته باشه. 70% از زمانتون هم باید به دسته دوم تعلق داشته باشه. اولویت بالا، استرس کم. اما 2 دسته بی اهمیت چی؟ خب در حالت ایدئال شما باید فقط 5 تا 15% از زمانتون رو صرف این کارها کنید. اما در واقعیت همه ما به انجام کارهای این 2 دسته تمایل داریم. اولویت‌های خودتان را با ایجاد یک چشمانداز برای هر یک از نقش‌هایی که در زندگی دارید بشناسید. فرض کنید که میخواید خونه رویاهاتون رو بسازید. قبل از تهیه بودجه این کار یا حتی قبل از آماده کردن نقشه معماریش باید موتور قدرت تخیلتون رو روشن کنید. باید این تصویر رو توی ذهنتون بسازید که خونه کجا باشه، چقدر بزرگ باشه یا حتی چند خوابه باشه. به همین ترتیب وقتی پای بهترین ورژن خودتون بودن هم وسطه، باید اول این خود جدید رو تصور کنید. تصویری واضح از جایی که میخواید بهش برسید. تنها در این صورته که میتونید تصمیم بگیرید چطور به همه اونها برسید. این حس جهتیابی به چشمانداز شخصی معروفه. اما پیام کلیدی این قسمت: با ایجاد یک چشمانداز برای هر یک از نقش‌هایی که در زندگی دارید، اولویت‌های خود را بشناسید. فرایند ایجاد چشمانداز شخصی به شما کمک میکنه که تشخیص بدید چه چیزی براتون بیشترین اهمیت رو داره. اینطور شروع کنید. کمی زمان بذارید و یه چیزی بیارید که باهاش بنویسید. حالا میخواد کاغذ و خودکار باشه یا میخواد یه صفحه گسترده توی کامپیوترتون باشه. اولین قدم اینه که به این سوالات فکر کنید. میخواید 20 سال دیگه به چه چیزایی رسیده باشید؟ دوست دارید چه چیزایی از زندگی یا جامعه رو بهتر کنید؟ چه ویژگی‌هایی از دیگران رو بیشتر از همه تحسین میکنید؟ حالا یه لیست مقابلتون دارید. به نقشای مختلفی که توی زندگی دارید فکر کنید. ما همه روزه نقشای مختلفی رو به عهده میگیریم. میتونیم والد باشیم، همسر باشیم، مدیر یا کارمند باشیم. میتونیم روی خودمون هم تمرکز کنیم و سعی کنیم بدنمون رو سالم و سلامت نگه داریم. 5 الی 7 تا از این نقشا رو بنویسید. زیر هر کدومشون چشمانداز خاصی که براشون دارید رو بنویسید. برای اینکه واقعیت ذهنیتون رو واضح تر کنید، از فعل زمان حال استفاده کنید. میتونید یه همچین چیزی بنویسید. زیر قسمت کار بنویسید: من مدیر برجسته‌ای هستم که تیمم رو تشویق میکنم که هر کاری رو میتونن به نحو احسن انجام بدن. یا زیر قسمت خود بنویسید: من انتخاب میکنم سبک زندگی سالمی داشته باشم. و یا حتی زیر قسمت رفاقت بنویسید: من به دوستانم روحیه میدم و تشویقشون میکنم. اگه این کار طیف وسیعی از احساسات رو در شما زنده کنه، متوجه میشید که چشمانداز درستی رو انتخاب کردید. باید هیجان داشته باشید، اما کمی هم احساس ناراحتی بهتون دست بده. این احساس ناراحتی به این دلیله که چشماندازتون وسیله‌ای برای کمک به رشد. وظیفش اینه که شما رو به سمت چیزی که واقعا مهمه هدایت کنه. برای افزایش بهره‌وری، اهداف سالانه‌ای تعیین کنید که قابلیت اندازه‌گیری و قابل دستیابی باشند. یه شب یه پدر بعد از صرف شام با خانواده‌اش تا دیر وقت مشغول کار شد. پسر کوچیکش پیش اون اومد و پرسید: بابا، ساعتی چقدر پول در میاری؟ پدر گفت: $40. پسر در جواب گفت: میشه $20 بهم بدی؟ پدر که از پرت شدن حواسش ناراحت شده بود، به پسر یه سیلی زد و بهش گفت که بره بخوابه. اما وقتی صدای فینفین گریه پسرش از اتاق شنید، عذاب وجدان گرفت. سراغ پسرش رفت و بهش $20 داد.
پسر که حالا لبخند میزد قلکشو از زیر تخت بیرون آورد و همه پولاشو جمع کرد و شمرد. بعد سکه ها و اسکناس ها رو به سمت پدرش دراز کرد و گفت حالا $20 دارم. میتونم 1 ساعت از زمان شما رو بخرم؟ این داستان تکون دهنده میتونه یادآوری کنه که چرا مهمه روی چیزی که بیشتر از همه اهمیت داره تمرکز کنیم. بهترین راه برای این کار تعیین اهداف سالانه در زندگی شغلی و شخصیه. و اما پیام کلیدی این قسمت: برای افزایش بهره‌وری اهداف سالانه‌ای تعیین کنید که قابل اندازه‌گیری و قابل دستیابی باشند. خاطرتون هست که چطور برای هر کدوم از نقشه‌های زندگیتون یه چشمانداز ترسیم کردید؟ خب حالا وقتشه که برای تبدیل این چشماندازها به واقعیت یه برنامه تنظیم کنید. ابزاری که استفاده می‌کنید تعیین هدف نام داره. نویسنده ها توصیه میکنن که از الان اهدافی رو برای پایان سال تعیین کنید، مگر اینکه این نکات رو در 2 ماه پایانی سال میشنوین که در این صورت بهتره از سال جدید شروع کنید. برای شروع نقشاتون رو پشت سر هم بنویسید، درست مثل همون کاری که برای ساختن چشمانداز انجام دادید. فقط این بار برای هر نقش اهداف سالانه تعیین کنید. یه راه مفید برای این که ببینید آیا اهدافتون مؤثر هستند اینه که از اصطلاح اسمارت استفاده کنید. اسمارت اهدافی رو توصیف میکنه که مشخص، اسپسیفیک، قابل اندازه‌گیری، میژربل، قابل دستیابی، اچیوبل و مرتبط، رلوونت هستند و محدودیت زمانی یا تایم بند دارند. برای مثال یکی از اهداف شخصی شما اینه که تناسب اندام پیدا کنید. برای اینکه این هدف رو توی فرمول SMART جایگزین کنید میتونید اینطور بنویسید: تا پایان فلان ماه تعداد دفعات ضربان قلبم در حالت استراحت به 66 بار در دقیقه برسه. وقتی اهداف و چشماندازتون رو تعیین کردید اون رو جایی در معرض دید قرار بدید، مثلا روی میزتون یا کنار آینه حمام. به این ترتیب همیشه آگاهانه یا ناخودآگاه به اونا رجوع میکنید. این تقریباً آخرین مرحله برنامه است و همانطور که در بخش بعدی به طور مختصر میشنوید همه چیز به یک برنامه عملیاتی مربوطه. نویسنده ها اینو برنامه ریزی پیش از شروع هفته مینامند. با استفاده از برنامه ریزی پیش از شروع هفته زمانتان را به نحو مؤثرتر مدیریت کنید. هر خلبان قبل از پرواز فرایندی رو طی میکنه که به عنوان برنامه ریزی پیش از پرواز شناخته میشه. حد اکثر 10 ساعت طول میکشه و همه چیزو در بر میگیره، از تحقیق در مورد مقصد و شرایط آب و هوایی گرفته تا برنامه ریزی برای مسیر حرکت و بررسی اینکه آیا هواپیما واقعاً مناسب پرواز هست یا خیر. حالا فکر کنید که فقط یک بار خلبان تصمیم بگیره که از این روند صرف نظر کنه. شکی نیست که نتیجه چیزی جز هرج و مرج و سردرگمی نیست. همونطور که برنامه ریزی پیش از پرواز برای خلبان حیاتیه، برنامه ریزی پیش از شروع هفته هم برای تک تک ما ضروریه. البته اگه میخوایم کنترل زندگیمون رو حفظ کنیم. اما پیام کلیدی این قسمت: با استفاده از برنامه ریزی پیش از شروع هفته زمانتان را به نحو مؤثرتر مدیریت کنید. اگه عادت برنامه ریزی پیش از شروع هفته رو در خودتون ایجاد کنید، میتونید چشمانداز شخصیتون رو به واقعیت تبدیل کنید. شاید همین الان هم یه لیست از کارهای روزانه یا کاغذهای یادداشت چسبان داشته باشید که فقط کارهایی که لازمه انجام بدید و به شما یادآوری میکنه. اما برنامه ریزی پیش از شروع هفته همه اینها رو یک مرحله جلوتر میبره و شما رو وادار میکنه که هر هفته به اولویت هاتون فکر کنید و برای چیزی که از بقیه مهمتره برنامه ریزی کنید. فرقی نمیکنه از یک دفترچه یادداشت استفاده میکنید یا از لپتاپتون. حتی مهم نیست که برنامه‌تون چطور به نظر میرسه. تنها فرایند برنامه ریزیه که اهمیت داره. تقویمتون رو نگاه کنید و هر هفته 20 تا 45 دقیقه رو به این کار اختصاص بدید. اکثر مردم آخر هفته رو برای برنامه ریزی پیش از شروع هفته انتخاب میکنن. جمعه ها بعد از ظهر مثلا. هر کاری که میکنید فقط به صبح شنبه موکولش نکنید. به هر حال هدف اصلی اینه که پیش از شروع هفته براش برنامه ریزی کرده باشید.
این کار باعث میشه که با فاصله کافی به یک تصویر بزرگ نگاه کنید. فرض کنید که الان آخر هفته است و شما نشستید که برنامه ریزی کنید. بهتره که این کارو بکنید. اول 1 دقیقه زمان بذارید و اهداف و چشم‌اندازهای شخصیتون رو مرور کنید. اونا رو که نوشته بودین، درسته؟ حالا از خودتون بپرسید چه کارهایی میتونید در هفته آینده انجام بدید که به سمت اهدافتون پیش برید. گاهی جواب هیچیه. مثلا اگه میخواید برای اول پاییز یه جشن برگزار کنید و الان هنوز فصل زمستونه، هنوز نمیتونید براش کاری بکنید. اما اگه الان فصل بهاره، شاید بتونی لیستی از مهمونایی که میخواید دعوت کنید و آماده کنید. یا واسه شون دعوتنامه بفرستید. چیزی که اهمیت داره اینه که هر کاری که میخواید انجام بدید و برای زمان و تاریخ خاصی برنامه ریزی کنید. با این کار ایده های مبهم و به آیتم های عملی واضح تبدیل می کنید. آکادمی ذهن زیبا. برای هر آیتم عملی که در لیست برنامه ریزی پیش از شروع هفته دارید، یک زمان مشخص تعیین کنید. جان یکی از مدیران ارشد پپسیکوه که وقتی به کارگاه نویسندگان کاری را انجام بده که از همه مهمتره اومد، چندین دهه بود که به این کار مشغول بود. در طول تمرین ایجاد چشمانداز زیر نقش خود به عنوان والد یه هدف واضح و یادداشت کرد: به پسرم زنگ بزنم. یه نفر در این باره ازش سوال کرد. جان گفت که بعد از یک دعوا دیگه با پسرش حرف نزده و از اون دعوا 7 سال میگذره. نویسندگان از جان دعوت کردند که برای هدفش یه موعد مقرر تعیین کنه. که شد روز 4شنبه ساعت 7 به پسرم زنگ میزنم. 6 ماه بعد در کارگاه آموزشی بعدی جان اعلام کرد که به هدف خودش رسیده. از اولین تماس تلفنی به بعد پدر و پسر هر هفته با هم صحبت کردند و حتی رفاقت جدیدی بین اونا شکل گرفته. تجربه جان 2 چیزو نشون میده. بیان اولویت‌ها اولین گام حیاتیه، اما چیزی که واقعاً تغییر ایجاد میکنه برنامه ریزی اهدافه. اما پیام کلیدی این قسمت: برای هر آیتم عملی که در لیست برنامه ریزی پیش از شروع هفته دارید، یک زمان مشخص تعیین کنید. شما همین حالا میدونید که اهداف باید قابل اندازه‌گیری باشند و محدودیت زمانی داشته باشند، اما برنامه ریزی پیش از شروع هفته شما باید مشخص باشه. هر فعالیت باید زمان و تاریخ داشته باشه. به عنوان مثال، یکی از اهداف شما اینه که تا پایان ماه افراد تازه کار بیشتری رو زیر پر و بال خودتون بگیرید. میتونید توی دفتر روزانه‌تون اینطور براش برنامه ریزی کنید: روز 3 شنبه ساعت 2 بعد از ظهر به سو پیشنهاد کارورزی بده. نویسندگان تضمین میکنند که برنامه ریزی به تنهایی میتونه بازدهی شما را در طول 1 سال 50 تا 80% افزایش بده. برنامه ریزی پیش از شروع هفته برای کار گروهی هم عالیه. اما چیزی که نباید فراموش کرد اینه که برنامه ریزی با هم به عنوان یک واحد به این معنا نیست که افراد میتونن برنامه ریزی فردی خودشونو کنار بذارن. اگه شما سرگروه هستید میتونید از تک تک اعضای گروه دعوت کنید که به 3 اصلی رو که در بخش‌های قبلی به اختصار راجبشون حرف زدیم و تمرین کنن. 3 اصل عبارتند از: 1 چشمانداز مشخص داشته باشید، اهداف سالانه تعیین کنید و هر هفته رو با برنامه ریزی شروع کنید. وقتی همه اعضا این عادات رو پذیرفتند، صبح روز شنبه یه جلسه همه جانبه ترتیب بدید که همه بتونن برنامه هفتگی خودشون رو هماهنگ کنند. برای اینکه هدف گذاری و برنامه ریزی پیش از شروع هفته ملکه ذهن بشه، تعهد و ثبات لازمه. اما خیلی زود متوجه میشید که دنبال کردن چشماندازتون و برنامه ریزی کردن اولویتاتون چقدر شما رو کارآمد میکنه. اگر این براتون کافی نیست، بدونید که با این کار از میزان استرس زندگیتون هم کاسته میشه. و اما رسیدیم به خلاصه نهایی این کتاب صوتی از ذهن زیبا. شما میتونید با یادگیری نحوه اولویت بندی وظایفی که اهمیت بیشتری دارند، بازدهی و عملکردتون رو افزایش بدید. برای اینکه اولویت هاتون رو بشناسید، یک چشمانداز شخصی داشته باشید. برای هر نقش که در زندگی دارید، چه شخصی و چه شغلی، اهداف سالانه تعیین کنید
و در نهایت با برنامه ریزی فعالیت های هفتگی به اهدافتون برسید و شانس موفقیتتون رو افزایش بدید. چند توصیه عملی. هر روز صبح اهدافتون رو مرور کنید. برنامه ریزی پیش از شروع هفته یه ابزاره، اما یه کار دیگه که بازدهیتون رو بهتر میکنه یه روتین صبحگاهی ایجاد کنید. حتی قبل از اینکه از رخت خواب بیرون بیاید چند دقیقه وقت بذارید و کارهایی که برای امروز برنامه ریزی کردید رو مرور کنید. 2 یا 3 اولویت اصلی رو مشخص کنید. شروع روز با یه کار مفید باعث میشه که انگیزه و تمرکز بهتری داشته باشید. رفقای نازنینم، تا یه خلاصه کتاب دیگه از ذهن زیبا شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بهروز و پاینده باشید. راستی یادتون نره زندگی زیبا ذهن زیبا میطلبه. وقتی امی در یک کنفرانس حرف اصلی نویسندگان کاری رو انجام بده که از همه مهم